در این ویدیو با دو خانواده و یه مرد مجرد و یه زوج کم اطلاع چینی آشنا میشیم و همه هم در مورد فرزند و زاد و ولده. مادر شدن برای بسیاری از زنان یه نعمت بزرگه. با تولد هر فرزند خانواده بزرگتر میشه و مسائلی که در پی داره. به اوگاندا میریم تا با یه خانواده بزرگ که نه، با یه خانواده بسیار بسیار بزرگ آشنا بشیم. نام این خانم مریم نبتانزیه، 40 سالشه. شاید باور نکنید ولی ایشون بیشتر از سالهای عمرش فرزند به دنیا آورده. 44 بچه داره. به همین دلیل هم رکورددار بیشترین فرزند آوری در دنیاست. اما چطور چنین چیزی ممکنه و دلیل این همه بچه دنیا آوردنش چیه؟ خانم مریم نبتانزی 3 روز پس از تولد مادرش خونه رو ترک کرد و رفت. پدرش دوباره ازدواج کرد. در سن 7 سالگی یه روز وقتی در خونه یکی از خویشاوندانش بود و برگشت، دید که نامادریش همه خواهر و برادراش رو مسموم کرده و کشته. مریم در سن 12 سالگی با مردی که تقریباً 4 برابر از خودش بزرگتر بود ازدواج کرد و در 13 سالگی اولین دوقلوها رو به دنیا آورد. زایمانهای بعدی و اون هم بیشترشون 2 قلو، 3 قلو و 4 قلو بودن. در سن 36 سالگی جمعاً 44 بچه دنیا آورد. شاید بگید که چرا کنترل نمی‌کنه؟ باید گفت که ایشون پس از اولین زایمان به پزشک مراجعه کرد و مشخص شد که به یه بیماری نادر ژنتیکی مبتلاست و مشکلی در تخمدانهاش وجود داره. پزشک توصیه کرد که کنترل بارداری میتونه مشکل‌زا باشه. در سن 23 سالگی پس از اینکه 25مین فرزندش رو به دنیا آورد، دوباره به پزشک مراجعه کرد، اما باز هم نتیجه ای نگرفت و پزشک توصیه کرد که کنترل بارداری براش خطرناکه. شوهرش که در سالهای اخیر کمتر در خونه آفتابی میشد، بالاخره قبل از آخرین زایمان ماریام اون رو برای همیشه ترک کرد و رفت. الان حتی بردن نامش در خانواده نفرت انگیز شمرده میشه. علاوه بر این پدر و نامادریش هم ماریام رو ترک کرده. در سال 2018 پس از آخرین زایمان باز هم به پزشک مراجعه کرد و این بار لوله های رحم اون رو بستن. خانم نبتانزی وضع مادی خوبی هم نداره. در تمام عمرش کار کرده و حالا هم برای بزرگ کردن بچه هاش به کارهایی از قبیل آرایشگری، فروش گیاهان دارویی و حتی جمع‌آوری و فروش کارتون از میان زباله ها مشغوله. حتی بزرگترین پسرش به نام ایوان کایبوکا برای کمک به مادرش ترک تحصیل کرده. خونه اونها با وجود 44 بچه فقط 4 اتاق داره. برای 12 نفرشون تخت خواب وجود داره و بقیه روی زمین و حتی بیرون از خونه میخوابن. ماریام میگه که از همون خردسالی مسئولیت بزرگسالان رو به دوش کشیده و هیچ وقت رنگ شادی ندیده. ماریام فقط یه آرزو داره، میخواد فرزنداش تحصیل کنند و به جایی برسند. حالا به شهر لووا در جانسون کانتی آمریکا میریم. خانم لیندا هرینگ 76 سال است، اما به اندازه چند برابر سنش بچه بزرگ کرده. لیندا همیشه دوست داشت یه خانواده بزرگ داشته باشه، اما شاید هرگز تصور نمی کرد که بتونه بیش از 600 بچه رو بزرگ کنه و خونش به پناهگاهی امن برای کودکان بی سرپرست و رها شده تبدیل بشه که در اون برای هر بچه لباس، غذا و از همه مهمتر مهر و محبت بی پایان وجود داره. بیش از 50 سال این کار رو انجام داده. هرینگ گفته که وقتی دید بهترین دوستش از چند دختر بچه نگهداری میکنه، کار اون رو تحسین کرد و تصمیم گرفت خودش هم همچین کاری رو انجام بده. به اداره مربوطه رفت و پس از گفتگو قرار شد کودکان نیازمند به مراقبت‌های پزشکی رو قبول کنه. یعنی بچه‌هایی که از بیماری‌های خاص رنج می‌برند. خیلی زود خونش تقریباً به مهد کودک تبدیل شد. هر جا که میشنید کودکی رها شده بدون توجه به سن و سال و بیماری یا جنس و نژاد، اون رو به خونش می آورد. خانم هرینگ جمعاً 8 فرزند داره که البته 3 نفر از اونها فرزند خوندش هستند و همه اونها در همه حال پشتیبان و رهرو مادر خودشون هستند. یکی از فرزند خونده هاش که از بیماری خاصی رنج میبره و خودش به مراقبت نیاز داره.
دیوارهای اتاق نشیمن خانم هرینگ پر از عکس‌های بچه‌هایی که اون ازشون مراقبت کرده. هرینگ هر بچه ای رو که به خونه می آورد فوراً عکسش رو در اینجا قاب می کرد و آویزون می کرد. این کارش به بچه‌ها کمک می کرد تا احساس خوبی داشته باشند و خودشون رو عضوی از خانواده بدونن. خانم هرینگ در سال 2019 به دلیل ناتوانی جسمی پذیرش کودکان جدید رو متوقف کرد. الان اگرچه توان جسمی برای نگهداری از بچه ها رو نداره، اما وقتی همون بچه هایی که حالا بزرگ شدن به دیدارش میان بسیار بسیار خوشحال میشه. ویدیو رو با دو مورد غیر معمول ادامه میدیم. این آقا کایل گوردی از لس آنجلس آمریکاست. به صورت نیمه وقت به عنوان حسابدار کار میکنه، اما شغل اصلیش اهداء اسپرم. خانم هایی که میخوان بچه دار بشن و خواهان اسپرم هستند از طریق شبکه‌های اجتماعی باهاش تماس میگیرن. کایل میگه که 90% از مشتریاش روش لقاح مصنوعی رو انتخاب میکنن و بقیه روش ارتباط جنسی مستقیم رو ترجیح میدن. آنطور که میگه این کار رو از 22 سالگی آغاز کرده و الان پدر بیولوژیکی حداقل 35 بچه است. با همه اونها در ارتباط و خودش در برخورد با اون بچه ها اصطلاح عمو رو ترجیح میده تا پدر. هر سال 2-3 بار تست بیماری های مقاربتی میده تا از سلامتی خودش مطمئن باشه. پولی بابت اسپرم خودش نمیخواد، مگه اینکه خود مشتری ها بهش پولی بدن. بعد از توافق فقط مشتریان باید هزینه سفر اون رو متقبل بشن. هر ماه حدود 100 خانم باهاش تماس میگیرن و خواهان اسپرم میشن. اونطور که گفته تعداد خانم های متقاضی اسپرم در دوران کرونا خیلی هم بیشتر شده. در پایان سفری داریم به شهر بیجی در چین. یه زوج جوان، آقا 26 ساله و خانم 24 ساله. 4 سال بود که ازدواج کرده بودند و از طرف خانواده تحت فشار بودند تا زودتر بچه دار بشن. اونها هم تمام سعی خودشون رو میکردن تا خانواده رو به آرزوشون برسونن. با این حال علارغم این که سالم بودند و غیر از این که خانم در هنگام مقاربت کمی احساس درد میکرده، ظاهراً مشکل دیگه‌ای وجود نداشته. اما خانم باردار نمیشد. بالاخره به پزشک مراجعه کردند. در معاینه مشخص شد که خانم هنوز باکر است. این زوج هرگز رابطه واژینال نداشته و در تمام 4 سال گذشته فقط رابطه مقعدی داشتند، طوری که دهانه باز مانده بود. دکتر اونها رو راهنمایی میکنه و کتاب آموزش جنسی در اختیارشون قرار میده. مدتی بعد خانم باردار میشه و آقا به عنوان تشکر 100 عدد تخم مرغ و 1 مرغ زنده برای دکتر هدیه میفرسته. به پایان ویدیو رسیدیم. موفق باشید.